سلطان سلیمان اول یا سلیمان قانونی یا سلیمان کبیر با 46 سال سلطنت طولانی ترین دوران زمامداری را در تاریخ امپراتوری عثمانی داشت. طی این 46 سال حکومت افراد زیادی در حکمرانی بر قلمرو وسیع سلطانی نقش داشتند که بسیاری از آنها در مجموعه حریم سلطان حضور داشتند و البته چند کاراکتر خیالی و غیر واقعی هم به این داستان اضافه شدند. اما به هر حال بر اساس کتابی که فیلم از روی آن ساخته شده است و از روی تاریخ میتوان پایان زندگی تمام بازیگران اصلی این مجموعه را ترسیم کرد. آنچه می‌خوانید سکانس های آخر داستان حریم سلطان است. روزهای آخر سلطان سلیمان چگونه گذشت؟ سلطان سلیمان اول مرزهای عثمانی را به بزرگترین حد خود رساند و در داخل امپراتوری هم اقدامات اصلاحی زیادی انجام داد و تحولاتی در امور اقتصادی، مالیات و هنر را رقم زد. او در این حال ارتباطاتی با تمام مراکز قدرت در جهان را برقرار کرد و اجازه تجارت با کشورهای نزدیک و دوردست را صادر کرد و به پیروان سایر ادیان الهی اجازه زندگی در قلمروی عثمانی زیر لوای دین خود را داد. اما به هر حال دوران حکومت طولانی او با جنگ‌ها، خونریزی‌ها، خشونت‌ها، قتل عام‌ها و اسارت‌های بسیاری همراه بود و برخی اقدامات این سلطان با هر معیاری خشونتی فاجعه بار محسوب می‌شد، از جمله قتل 3 فرزندش با دستور مستقیم خود او و دستور قتل 4 نوه‌اش از جمله یک کودک شیرخوار. در نهایت سلطان سلیمان که به روایت تاریخ بیشتر عمر خود را در جنگ بوده و به روایت سریال حریم سلطان اکثر عمر او در حرمسرا گذشته، در زمان جنگ با مجارها در خارج شهر کنستانتینپل بیمار شد و در روز 5 یا 6 سال 1566 میلادی درگذشت. علت مرگ او را بعضی از مورخان حمله قلبی و برخی دیگر مشکل تنفسی ذکر کردند. در کتاب‌های تاریخی اشاره‌های زیادی به پشیمانی سلطان سلیمان از به قتل رساندن فرزندانش و وزیر اعظم او که تحت نفوذ خرم سلطان قرار گرفته بود. اما در کتاب‌های داستانی آمده است که سلطان چند ماه آخر عمر خود را صرفاً به کابوس دیدن و ابراز ناراحتی و اشک ریختن و اظهار پشیمانی می‌گذرانده. حتی در یک کتاب داستانی اشاره شده است که سلیمان به دلیل این اقدامات از شدت شرمساری در آخر عمر خود دیوانه شده بود، اما بعید به نظر می رسد چنین روایتی صحت داشته باشد. البته باید این احتمال را هم در نظر داشت که با توجه به جایگاه ویژه سلطان در تاریخ عثمانی به نوعی بازماندگان او تلاش کردند تا هر گونه تصویر ناپسند و زشت و ضعیف از او را از صفحات تاریخ پاک کنند.